تهاجم هایی که اینش جای دیگر بگم گروه های چی بگه تحریریشون بگیم، تبلیغیشون بگیم، اخوانیشون بگیم، شیعه بگیم، خب اینه تکفیری هایی که برآمده است که دیگر نیست، تازه آدم دیگر نمانده که او کافر نباشه. تکبیر، همه کافر، تکبیر، همه مشرک، همه مرتد، همه منافق. فقط همون نفر الهیده با نام ابو محمد مدنی اشقی، همون آدم روز تا قدر دنیا یه مسلمان موندگیه. کذابه، کذابه. یعنی آدمی که همیشه توحید، همیشه در راه. قسم به الله دروغ میگه، قسم به الله هر یکی اهل سنت و الجماعت شاهدی میدن که دروغ میگه. ما هر کسی که نماز میخواند، هر کسی که خودش مسلمان میگه، عمل مسلمانی میگه، مسلمانش میگه. الله تو شاهد باش و خودت شاهد باش که کذابان نترسیده به این دعوت حق، به این منهج فرستاده ای تو که از بالای عرش فرستادی کفر میورزند و اهل سنت و الجماعت دروغ طعنه میزنند. ما این علماء سو خیانتکار فروخته شده غلام کننده مردم عقیده کفر داشته را تکفیر میکنیم. یک، و هر کسی که کفرش آشکار شد، قبر پرستی کرد، شرک انجام داد، شرک اکبر، کفر اکبر، ضد اسلام جنگید، الله دشنام کرد و استهزا به دین کرد و شرک اکبر از قبوری ها کرد، ما را این تکفیر میکنیم. کسی که مسلمان است و شرک اکبر کفر اکبر نکرده است، الحمدلله مسلمان است، برادری ما است. جاهل میرزا، خوارج تو نشناختی، خوارج نشناختی، لیکن افسوس که تو خوارج شناختن دیر میشد. بگذاریم در روی عالمی که بگیم با درجه او عقل با مقام او رسیدگی نباشه. یک لحظه اینجا دوره، یک لحظه. اینها روی ما یک چند راه کتی سیاه کردنی میخواهند، میگن که اینو بی ادب است، اینو حقارت میکند، بعد از اینو تکفیر میکند، اینو اون. هیچ کس این گپو به باور نکرد الحمدلله. اکنون تکتیک نو کتی به ما رد زدن شروع کرده است که میگه غیر از این دیگر بالا مقام نیست، خودش از هم بالا مقام میکرد. قسم به الله اگر یک برادر موحد برایت به من شهادت بیدید که تو خودت از همه بلا میگیری. برادرهایی که اهل سنت و الجماعت هستند از ما با خبر هستند که ما کی هستیم. ما یک برادری عادی مسلمان شما هستیم. حتی در یاد دارید یک سال قبل یا نیم سال قبل کسی گفت به خاطر علمت دوست می‌دارم، به خاطر عالم بودنت. ما در باب موالات چی گفته بودیم؟ چقدر سخت رفته بودیم که موالات این اصل دین است. کسی که از همه به قدر و بالا منم میگه این گمراهی، اولین قدم گمراهی همین است و علامت نشانه های منافقین است و این علامت به تمام معناش در همین صوفی ها دیده میشد، در خود اینا دیده میشد. این علامت این خوب است و همه عیبش آورده، شرم نداشته به سری ما زدنی است. این عیب شما است. ما به خاطر اینکه خودمون والا مقام نکنیم، به خاطر اینکه دست ما هم کسی نبوسد، به خاطر اینکه چهره ما استفاده برده کار بارو خوب نکنیم، ما فقط صداقت دعوت میکنیم. تو که بگذار برادران ما نشناسند هم یک مسلمان عادی به ما معامله کنند، فقط حق فهمند. انا این است مقصدی ما. لیکن شما این مقصدوری توحیدی را فهمیدن به خیلی وقت برای شما لازم است. شما باید تعلیم گیرید. شما علمای گمراه ها از گشته باید لا اله الا الله 4 زونی نشسته آموزید، از ما آموزید و مسلمان شوید. دیگر راه نداره. شما بگذاریم ما میگم چه مشکلات سختی به سرتون میاد برادران، خداتون اذیت چه میکشه، خداتون عذاب چه میکشه. بعد همین 1000 ساله ها پشت مردم تاجیک ما این تماما در شان تاجیک مردم شرمندگی که او سلفی شوه یا شیعه شوه. ما پشت به پشت حنفی بودیم و بهترین مذهبی که حتی که برادران من وقتی در اسلام آباد میخوندم این شرمندگی بود است که سلفی شود.
بله رافضه شدن شرمندگی است، برای اینکه رافضه پیش از شدن انسان از خرم گمراهتر شدنش در کاره، عقلیش عقلی نمیدونم از سگم بدتر شدنش لازم است. رافضه کفار مشرکین است، رافضه شده شرمنده این دنیا و آخرت است. لیکن سلفی شدن چرا شرمندگی؟ سلفی شدن عزت است، قرآن و سنت است، فهم سلفی این امت است، منهج حق است. این شرمنده شدن بود است. سلفی شدن یعنی موحد شدن، علم آموختن شرمندگی بود است. تاجیک پشتش هزار ساله ها این خیلی نبود است. چه خیلی بود است؟ تاجیک امروز زن و مردش مهاجر، زن و مردش غلام در روسیه کوچه توزه میکرد، لقبش گاستربایتر، لقبش برف توزه کنک، لقبش خونه توزه کنک، لباسی دیگر مردها را ششته گازمال کرد. تیک این مگر شرمندگی نیست؟ مگر اجداد ما هزار سال نمیخیل غلام بود؟ تاجیک شما چوما کردین، غلام کردین، این شرمندگی نبود است؟ تو علم آموختن، سربلند شدن، مسلمان شدن، عزیز شدن است، این شرمندگی بود است. شما شرمندگی میفهمی که چی گفتنی گپ است؟ ای حاجی مرزای کل، تو میفهمی که شرمندگی چی معنی دارد؟ یک مرتبه درباره غلام بودن ملتت گپ زن، یک مرتبه درباره زنهایی که در روسیه رفتند و در کوچه گرسنه به کودکشون موندند گپ زن، یک مرتبه درباره اون زنایی که به خانه مردم کارکنی رفتند و تجاوز شدند گپ زن، یک مرتبه درباره اون مردای تاجیکی سربلندی تاجداری هزار سال باز در بالای سرش تاج تیلاگینی پکیتین است، یک بار گپ زن که در درون لیست لوچ زمستان 40 گرادوس به پیاده گشتند. لوچ در دنش لاقل ترسک ندارد، اعوذ بالله تک پوش ندارد. تو درباره کدام عزت گپ میزنی؟ تو در کجا زندگی کردستی؟ در کدام قرنی؟ مگر تو خوابی ای بی عقل؟ وای بر حال همون عالمی که از فقه واقعیت ملت خود بیخبر باشد. وای به همون امام و پیشوایی که نفهمد که غلامی چی است، نفهمد که شرمندگی چی است. ملت تاجیک لقبش در روسیه چورک است، لقبش گاستربایتر است. جمشیدو چی است؟ با یکی دیگر رشود است و جمشید است چی است؟ اینها شرمندگی نبود است. در این باره گپ نزدی. وقتی که ملت تاجیک ما به لا اله الا الله دعوت کردیم، جمشید و رفشنه لا اله الا الله عزت میکند گفتیم. جمشید و رفشن این تاجیک لقبش نیست گفتیم. تاجیک به خودش امام بخاری داشت، امام مسلم داشت، تاجیک اسماعیل سامانی که به حکم قرآن و سنت حکم کرد داشت گفتیم. مردم به لا اله الا الله عزیز شدن فهمیدن، اکنون برآمدی درباره شرمندگی گپ میزنی؟ تاجیکا در روسیه رفته یا در خود تاجیکستان بچه ها خودش به دختر تبدیل کرده ایستاد است. دختر به دختر، پسر به پسر. این شرمندگی نبود است. در تاجیکستان خطای ها آمده زنهای تاجیک دخترهای تاجیک گرفته ایستادند. این شرمندگی نبود است. اما لا اله الا الله خواندن، آموختن، تعلیم گرفتن شرمندگی بود است. آخر ما برای همین میگویم که تو فروخته شده ای. این سخنان تو عیناً امر شده بسری تو، وظیفه گذاشتن بسری تو که تو باید ضد دین صحبت کنی. و این سخن حاجی مرزا آشکار و واضح ضد الله و رسول و ضد مسلمین و ضد قرآن و سنت است. آشکار و واضح. الله المستعان. عقلش علم ندارد، عقلم ندارد، لااقل یک سخن زیباتر کرده گفتن نمیتواند که خودش شاید کمی سخنش کمی نافهمه باشه، لیکن سخنش آشکار و واضح، آشکار و واضح ضد قرآن و سنت صحبت میکنه. مردم شما هم بالاخره یک سوال کنین از این بی اخلاقی حالت تاجیکستان، حالت مردم تاجیک در همون روسیه و این عملهای شده ایستاده یگان شرمندگی نیست مگر؟ فقط همین شرمندگی مسلمان شدن شرمندگی است. مجوس شدن شرمندگی نبود است. در حق مجوسی و گاوزدان به میمرد ترسیده. الله خورش بکده خوینینه. من فکر میکنم الله سبحانه و تعالی این گمراه به زبان خودش خار و ذلیل کرد. به این الله فرصت داد، یک چند سال فرصت داد، توبه نکرد.
الله خارج کرد به زبانش، خودش عقیدش به مردم رسانیده شده است. الحمدلله مردم هم عقل دارند، خیرات دارند، میفهمند که بالاخره چی عزت است و چی عزت نیست. بگذارید. مهمترین عقیده همین ابوالعز حنفی، عقیده امام طحاوی، همین مرده خود شافعی مذهب بود. شما ببینید وقتی درآمد کتابخانه ابو حنیفه ده مذهب شیوست کرد، من حنفی مذهبم. همین جنده سوکش میگه که ابوالعز حنفی میگه خودی شافعی مذهب بوده این مردم. نه این سخنی از جهل، آدم جاهل دروغ میگه یا خطا میکند، این جهلش است. بلکه طحاوی شافعی بود، به حنفی گشت. ما به حنفی بودن شما هیچ ضدیت نداریم. حنفی باشید. ابن ابوالعز حنفی شیخ ما هست، احترامش میکنیم، دوستش میداریم. ابوالعز حنفی رحمه الله رحمتا واسعه میگیم. ابو حنیفه رحمه الله میگیم. ابو یوسف یعقوب ابن ابراهیم رحمه الله میگیم. ما حنفی ها را دوست میداریم، حنفی هایی که حقانی حنفی باشند، حقانی حنفی که حقیقتا پیروی انا همون مذهب حنفی باشند. حنفی های متقدمین، کسی که شرک میکرد مشرک میگفتند. حنفی ها در عید نوروز یک تخم هدیه کردی کافر میگفتند و این فتوا در فتوای هندیه شما هست. یک تخم در روز عید نوروز که شما ساختین، در عید مجوسی ساخته، انا من برای تبریک شما عید نوروز بگد تکفیر میکردن. به اتفاقی مفتی های حنفی، حتی بعضی ها به این اجماع را نقل میکرد حنفی ها. شیخ شمس الدین السلفی رحمه الله فارغ التحصیل مدینه منوره بر رساله دکتراش کتاب نوشت، جهود علماء الحنفیه فی رد القبوریه. حرکت و اجتهاد کوشش حنفی ها، علمای ربانی حنفی، در انکار و رد قبر پرستو. علمای حنفی یکی از معروف ترین علمای بودند که قبر پرستو را انکار میکردند، شرک کفر را انکار میکردند، مبارزه میبردند. چند صد سال به حکم قرآن و سنت قاضی های حنفی حکم میکردند. آخر شما غیر از نام حنفی که برویتان مسکه کرده چی دارید؟ شما هر یک سخنتان ضد حنفی است و قرآن و سنت است، هم ضد قرآن و سنت هم ضد حنفی. هر یک اعتقادتان ضد مذهبتان ابو حنیفه که خودتون میگید است. ما به ابو حنیفه در مسئله اصل دین هیچ اختلافی نداریم. در باب لا اله الا الله، در باب کفر بالطاغوت، در باب ایمان، در باب الولاء والبراء، در باب توحید، در باب تکفیر. ابو حنیفه رحمه الله بهترین بود. اما شما دعوا دارید که حنفی هستید، اما حنفی نیستید. به دعوا کردن که نمیشد. تاجیک دعوا کرد که من ازبک منوید، ازبک بیاد که من تاجیک منوید. همین که ازبک من تاجیکم گفت، تاجیک میشد یا نمیشد؟ تاجیک 10 سال 20 سال 30 سال در روسیه رفته زندگی کرده. یا روسکی گفت روسا قبول نکرده، گفته است که تو چورکه قبول نکرده است. برای چی؟ برای که دعوا کتی نمیشد. آخر تو هم حنفی هم گویی خودت دعوا کنی که من حنفی هم، قبول نمیشد تا همون زمانه که تو اقوانی حنفی باشی. ابن ابوالعز حنفی، ما کتاب طحاوی را که ابن ابوالعز حنفی شرح داده، از صفحه اولی همون کتابی شرح عقیده طحاوی، از اولیش صفحه اول تا صفحه اخیره قبول داریم، فراموش نکنید. همون ابن ابوالعز حنفی شرحی که کتاب داده است، از اولی صفحه تا آخری صفحه قبول داریم و ما این کتاب انشالله به نزدیکی به شما شرح میتیم. ما است عقیده ما همین است. عقیده شما چیست؟ خوب است. از اولی کتاب صفحه اول تا صفحه اخیر شما زید این کتاب است. الله المستعان. طاغوت پرستا رویتون در این دنیا و آخرت سیاه باشد. اخزاکم الله، اخزاکم الله. بیزارت در تمام دولت اسلامی عقیده امام طحاوی میخونن که ابوالعز حنفیه، خودش مذهب با ابو حنیفه داره، دنیا عقیده را میخونن. ای
بگیم چهار سگی به عقلی به فراست برای آمدن چی میگن؟ میگه پیروی مذهب نکنه که گمراهی. یک مرتبه دارید ولی همین شخصا خودی بنده در مدینه منوره کتاب عقیده تحاوی رو به شرح ابن ابی العز حنفی به تحقیق البانی به تحقیق یک چند علمای دیگر در نزد علمای بزرگ اهل سنت و الجماعت در درون مسجد نبوی تعلیم گرفته هستم، از صفحه اول تا آخرش، از صفحه اول تا آخرش در نزد علمای کبار در مسجد النبوی درس میدهند. علمای مشایخی که اهل سنت و الجماعت هستند درس میدهند. ما عقیده تحاوی متنش از یاد کردیم و شرح ابن ابی العز یک مرتبه نه، خودی بنده 3 مرتبه در نزد شیخ و خودم 2 3 4 5 مرتبه خونده هستم، تقریبا 6 8 مرتبه خونده هستم و میدونیم که در کجای کتاب این چی گفته و چی است. و این کتاب از یاد است و این کتاب عقیده ما هست و این کتاب عقیده اهل سنت و الجماعت است و ما از همین کتاب مردم تاجیک دعوت کردیم. ما از همین کتاب مردم تاجیک دعوت میکنیم. مشایخ ما هم همین کتاب تعلیم دادند و محمد ابن عبدالوهاب و نبیرهایشون و شاگردانشون همین کتاب درس دادند به فرزندانشون، همین کتاب نصیحت و وصیت کردند. ما همین کتاب میخونیم و همین کتاب به مردم هم ان شاء الله به نزدیکی با صفحه به صفحه شرح میدیم. ما این کتاب قبول داریم ای روسیه ها، لیکن شما این کتاب به دست نگرفتید، شما این کتاب خونده نمیفهمین. برای چی؟ برای که خونده نمیتونه نره بیره. یک، بعد از این کتاب خونیت هم الف ب ت ث فت اگر خونیت هم شما نمیفهمید. این فهمیدن به علم لازم است، منهج لازم است. ما در عقیده ابو حنیفه رحمه الله هستیم، اما شما در عقیده انا همون طاغوت زمان پیشوایتون هستید. جنوب عالی کثیف شما امامتون همون است. بعد از این ما هیچ کسی را نگفتیم که در باب عقیده بالکل ضد ابو حنیفه باشید. نه این باطل است، این تهمت نوبتی شماست. شما از تهمت کردن نمیترسید. در یک دقیقه 10 تهمت است. الله المستعان. روسیه ها از الله ترسین، تهمت نکنین. ما میگوییم که ابو حنیفه نصیحت کردن در باب فقه و در باب عقیده و در باب فقه. اذا صح الحدیث فهو مذهبی. زمانی که حدیثی سه اومد این مذهبی من است. ابو حنیفه گفتند اگر سخنی من مخالف سخنی صحیح رسول الله باشد سخنی من به دیوار زنید. ما به همین نصیحت و وصیت ابو حنیفه عمل میکنیم و میگوییم که متعصب در مذهب نباشید. یعنی وقتی که به شما حدیثی صحیح می آید، حدیثی صحیح ترک کرده مذهب من ابو حنیفه نگوید، بلکه حدیثی صحیح گیرده نمی مذهب ابو حنیفه است میگید. لیکن شما مذهب ابو حنیفه رو خودتون ساختید. مذهب ابو حنیفه شما در زیر اطاعتی که گبه هست، در زیر اطاعتی من پادشاهی ظالم دیکتاتوری که در بالاتون کافر است نمون است. این مذهب نامش ابو حنیفه است، لیکن در درونش حرام و حلال دیگر کرده شده است. ابو حنیفه اگر زنده باشد شما را تکفیر میکرد یک به یک. همه علمای حنفی، علماهایی که گذشته بودند، هر یک شما را تکفیر میکردند. لیکن شما شرمنده ها مذهب ابو حنیفه را هم شرمنده کردید، روی مذهب هم دارید سیاه میکنید. الله هدایتتون بکند. اگر شایسته هدایت نباشید خور ذلیلتون بکند تا که ضرر شما از این دین برداشت شود و به مردم ضرر رسوندنتون. بفرمایید. و 6 قسم با تقریبا 6 گروه دیگر با دادرانشون دارن برادران. یا ازرقیه میگن، نجدیه میگن، صوفریه میگن، این اجاریده میگن، ایبازیه میگن، یزیدیه میگن. 6 گروه دیگر دادرانشون دارن. همین نجدیهش امو سلفی تکفیریه که رنگ شیعه و عقیدهش پنهان کرده.
نمیگه که من میام. حتی ملایم رفتی سه و سوسته در درن همو بگیم حلقش میدروی بعد یکی میفهمی که دیگه دیر میشه. برای همین از همین مذهب خودمون برادرای عزیز شما پیروی کنید. الحمدلله رب العالمین این مفسرها و محدثایی که در درون این مذهب باور کنین اگر ما و شما را بگیم علم ما و همه علمی حاضره را جمع کنن با یک خطره یک لحظه نجدیه میگن نمودهای خوارج گفت، البته بعضش درست است بعضش خطا کرد. نجدیه گفته این محمد ابن عبدالوهاب در نظر دارد و این علماهای اهل سنت و الجماعت اینو خوارج میگن. هم محمد ابن عبدالوهاب، شیخ الاسلام ابن تیمیه و غیر دیگر علمایی که پیش از اونها بودند همه عقیده اونها را چی میگن؟ خوارج میگن. فهمیدید؟ بعد از این میگه که این علامت گمراهی خودش است. این علامت گمراهی خودش است. کتاب ابن تیمیه را یا کتاب محمد ابن عبدالوهاب برده به پیش اینو میمونیم تحقیق کرده. کتاب ابن القیم الجوزی، کتاب ابن تیمیه رحمه الله، کتاب محمد ابن عبدالوهاب، نبیره های محمد ابن عبدالوهاب میبریم به پیش میمونیم. چند هزار تا کتاب است. بعد میبینیم که حاجی میرزا کدومی چند هزار تا خوندگی، یک ورقش خوندگی نیست. از همین چند هزار کتاب یک صفحه خوندگی نیست. آخر ما طالب علمای اهل سنت در جماعت این کتاب علماها ما را خوندیم، ما هزارها کتاب این علما را خوندیم و فهمیدیم و از یاد کردیم. بعد از این میگه که علمی همه ایمان شما را جمع کرد به یک قطره اونها نمیارزد. علمی توی و علمی گرد اطرافت همیشه جمع کنیم به اون علمای حقانی نه، به همین طالب علمای امروزه، به همین طالب علمای امروزه هم به یک خاک پشت به یک کمتر قطرهش برابر نشده است. به همین روزه زنده طالب علمای اهل سنت به اصلا نزدیکی نمیکنه. علم خودت و تمام گرد اطرافت کتی و علم شما شعر است، علم شما افسانه است، قصه است که کی گفتن چی گفتنش تعیین نه. این قصه که قرآن و سنت هم اگر برابر کرده میشد. اصلا شما علم ندارین، شما علم ندارین، شما فریبگرایی هستید که تاجر و بیزنسمن از روی دین مشهور شدین، از بالای دین معیشت کرده خورده فربه شکم مونده گشتین، مردم فریب داده گشتین. دیگه چیکار کردین شما؟ میگن که 30 سال ما دعوت کردیم. مرحمت 30 سال اگر دعوت کرده باشین، مرحمت 20 سال دیگر ضدش به زده استین. به شما کی اجازه داد که ضد قرآن و سنت دین جنگ کنین؟ مگر 30 سال دعوت کردن شما سبب می شود اجازه می دهد که شما انکون 30 سال دیگر ضد اسلام جنگید؟ نه. پیامبر صلی الله علیه و آله یک سخن خیلی زیبا گفت: انما الاعمال بخواتمها. انما الاعمال بخواتمها. عملها با خاتمه هایش به انابت گرفته می شود. 100 سال دعوت کنید، 1 سال به ضد دین جنگ کنید، به ضد حق برایید، همون 100 ساله کاری کرده شما هبته می شود، زیرا که در نزد الله سبحانه و تعالی آخرین وقت شما به انابت گرفته می شود. از الله ترس، توبه بکن. الله المستعان. فقط یک مشکلی است. مشکلی چی است حضور؟ بین ما و بین حاجی میرزا و این علمای تاجیکستان چی مشکلی است؟ ما جوانهای تاجیک مسلمان اهل سنت و الجماعه تعلیم گرفتیم، آمدیم علم خوندیم، شما را تعلیم داده شدیم. اینها این علمای تاجیکستان حسدشون آمده شده است، ریتینگشون به فکر خودشون پس شده شده است و شرمندگی، جهالت، دروغگویشون مشهور شده، آشکار شده است. از علم، از درد و رنج انم خیلی پوزنک کرده گیسته شده. انم خیلی گپ بفرمایید. در ما اسلام آباد میخوندم اینترنشنال یونیورسیتی تایوای. در اونجا قریب 70 فاکولتت بود غیر اسلامی. یکی فاکولتت دیپلمات تیار میکاگیره از عقیده ابو حنیفه قطع میکنند. دیپلمات تیار میکاگی عقیده ابو حنیفه میخونه. اینترنشنال بگیم اینترنشنال بین المللی است.
الکن دور این نمیشه. نفرا برآمده است. الکن نبینید شما در پاکستان خونده بوده است اینترنشنال یک سال یک نیم سال خونده دومش خونده نتوانسته هیسته آخر خودت زدی و رفتی دیگه کلوب ده دیگه اینترنشن به گشته نرفتی آخر. این یک معلومات است. لیکن ما در مدینه منوره اینترنشن خونده تمام کردیم الحمدلله به پایان رسانیدن اینترنشن. اگر دیپلماتی در پاکستان به مذهب حنفی یاد دهد در مدینه منوره هم به مذهب حنفی یاد میتید هم به مذهب مالکی هم شافعی هم احمد ابن حنبل هم ظاهری. این اینترنشن میگن. فهمیدی حاجی میرزا؟ اگر در پاکستان فقط حنفی کتی باشد در مدینه هر چوری مذهب که تعلیم میتیند. فهمی ما همین است که ما همه مذاهب میدونیم چی میگد نمیگد خودت نمیدونی. تنگ نظر هستی حاجی مرزو، تنگ نظر. از همین کلمه اینترنشن فقط تو همین کلمه شنیدی، تو اینا نمیفهمی که چی هستین. بسم الله بگذار. میگن که به حدیث نرسیده ای از عقل خودش گپ میزنه. من همین خطا میگم برادران که همچنین برادر شمایم احترام میکنید قدردانی میکنید نه بری بالا دا میشنونید یک پیاله چایمون میتین ایروی دوستی میگم تو پیروی ای مذهب تون کنید. هر کی چیز میگن نمیگه اونها را تماما حتی نگاهشون نکنید. نگاه کردن و گوش کردنشون توقف. ببینید ما چی میگیم؟ ما میگیم که پیروی از دینتون کنید، پیروی از قرآن و سنت کنید، پیروی از صحابه کنید، پیروی از رسول الله کنید. دلیل چی؟ کنی حاجی میرزا یک دلیل بیارد که پیروی از ابو حنیفه کنید، از قرآن دلیل بیارد، از سنت دلیل بیارد. الله یا رسول الله گفته باشند که اتبعوا ابو حنیفه، پیروی کنید از ابو حنیفه. نمیتواند، پس نتواند باطل است. اگر دلیل ورده نتواند پیروی به ابو حنیفه بودنه، ضرور بودنی پیروی به ابو حنیفه دلیل ورده نتواند، انکون از این میبرد که باطل است. اما من پرسید که ای ابو محمد با ما دلیل بیار که پیروی فقط از پیامبر کرده شود، از صحابه کرده شود، دیگر از هیچ کس نه. من میبیارم. الله سبحانه و تعالی در قرآن گفت اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. الله اطاعت کنید یعنی قرآن، اطیعوا الرسول اطاعت کنید کی را؟ رسول الله محمد صلی الله علیه و سلم که این چی است؟ سنت بیان اطاعت کنید. و در وقت دیگر الله سبحانه و تعالی گفت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا. به تحقیق برای شما ای مسلمان ها الگوی بهترین، پیشوای بهترین، نمونه بهترینه که شما باید پیروی کنید. همون اینسونه به خود الگو گیرید. این محمد صلی الله علیه و سلم است. اگر شما آخرت به نجات یافتن خواهید، اگر شما دیدار جمال الله خواهید، جنت برفتن خواهید، نجات در آخرت خواهید، پیروی از پیامبر کنید. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند انا ترکت فیکم اثنین ان تمسکتم بهما لن تضلوا بعدی. من به شما دو چیز را گذاشتم که اگر به همین دو چیز چنگ زدید هرگز بعد از من رفتن هم، بعد از وفات من هم، در حالت من نبودن هم گمراه نمیشوید. من نباشم در بین شما، لیکن من به شما دو چیز انداختم. پیامبر صلی الله علیه و سلم در همین دو چیز ابو حنیفه را نگفتن نامشونه. ابو حنیفه نیست اینجا، کتاب الله و سنتی. من به شما کتاب الله و سنت رسول الله گذاشتم گفتم. کنی ابو حنیفه. اما پیروی از صحابه الله سبحانه و تعالی گفت و ما یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین نوله ما تولى و نصلیه جهنم و ساءت مصیره. هر کسی که مخالفت به رسول الله میکند بعد از آشکار شدن این حق و نازل شدن قرآن، منتشر شدن سنت و متابعت پیروی میکند از غیر راه مؤمنین که در اینجا
تمام مفسرین که میگن صحابه ها یعنی پیروی بغیر راه صحابه میکرد عاقبت جهنم است. در این آیت ابو حنیفه نگفت، یعنی به ابو حنیفه مخالفت که هیچ گپی نبود است در این از این میبرد که ابو حنیفه در زمان پیامبر نبودند، در زمان تابعین هم نبودند، در زمان تبع تابعین بودند. با تمام احترام ابو حنیفه دیگر چیز است، عبادت کردن ابو حنیفه دیگر چیز است، احترام کردن ابو حنیفه دیگر چیز است که ما احترام میکنیم. اما ابو حنیفه را یک هیکل ساخته، بت ساخته، تراشیده، صنم ساخته، سجده کرده عبادت کردن و این هم بر دروغ چیزهای دروغ به ابو حنیفه نسبت دادن، این کفر است و شرک است و ابو حنیفه به این چیز خودشون راضی نیستند. پیامبر امر کردند که تمسکوا بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین و عضوا علیها بالنواجذ، چنگ بزنید به سنت من و سنت صحابگان خلفای راشدین من و سخت چنگ زنید، یعنی معناش این که از سخن من و صحابه بیرون نبرید به سخن دیگرها، انا همین به دندون چنگ زنید و دیگر چیزهای ناپیدا شده بدعت است. کسی که پیدا کند مبتدی است، کسی نباشد. الله سبحانه و تعالی در قرآن گفت فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، اگر مردم ایمان بیارند چگونه که شما ای صحابه ها ایمان آوردید، به تحقیق نجات یافتند، هدایت یافتند. یعنی اگر ایمانی تو ای مسلمان به مانند ایمانی شاگردان رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابگان باشد رضی الله عنهم، اعتقادت مثل اونها، عملت مثل اونها، دینداریت مثل صحابه باشد، نجات یافتی، ایمانت قبول است. اگر اعتقادی تو، عملی تو مخالف شاگردان رسول الله باشد، تو گمراه هستی، قبول نیست عملی تو. اعتقادی قرآن، اعتقاد رسول الله، اعتقاد صحابگان، اعتقاد همه مسلمانان تا روز قیامت یک عقیده است، یک عقیده. صحابگان هرگز در بین خود در باب اصل دین هیچ اختلاف نکردند، هرگز، یک عقیده است. لیکن افسوس که اینها گمراه گشتند و در دوام سخنش حاجی میرزا میگد که اینها را گوش نکنید، میگد به مذهب چنگ زنید. عیناً پیشنهادی ابو جهل به قریش، به اهل مکه، وقتی که اهل مکه سخنهای رسول الله را شنیدند، فهمیدند که سخن رسول الله حق است، من عند الله است، از نزد الله است. فهمیدند که تا امروز فریب خورده شده بودند، تا امروز در گمراهی بودند. جماعه آمدند و به پیامبر ایمان می آوردند، هر روز به پیامبر ایمان می آوردند. اما این پیشواهای قریش، پادشاه خودش می گفت، سردار می گفت، اینها دید که اگر مردم مسلمان شود اینها به کی پادشاه میشد؟ پادشاه، همه این مردم مسلمان شد، پادشاه به کی پادشاه میشد؟ همون بچار سگی باقی مانده کوچه ها، اگر سگچه ها باشد، بوز و گوسفند، شتر و گاو به خر به پادشاه میشد. برای که مردم میگن که تو بر تو پادشاه ما نیستی، پیامبر ما محمد صلی الله علیه و آله است، به ما پادشاه دیگری نیست. اینها به خاطر کرسی خود، تجارت خود داشتن، رفته میگفتن که گوش نکنید محمد گوش نکنید، همین مذهب خود باشید، چیکار کند چی گویدم اهمیت ندهید. و یک ساحر است، یک مجنون است، یک شاعر است، یک دیوانه است، گویا مردم فریب میدادند، لیکن فایده نکرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم غالب شدند، فتح کردن این منطقه. و هر دعوتی که موافق منهج رسول الله باشد، هر دعوتی طالب علم علمای اهل سنتی که موافق قرآن و سنت با فهم سلفی این امت باشد، مانند دعوت رسول الله باشد، انا همون واقعی که به سر رسول الله صلی الله علیه و سلم شده بود، به سر این عالم و طالب علم و دعوتگران هم یک مراتبه دیگر خواهد آمد. روز دیگر روز است، سال دیگر سال است، فصل دیگر فصل است. اما همون خصلت مشرکین همون خصلت است، همون واقعه یک مرتبه دیگر تکرار می شود. این را میگن سنت الله سبحانه و تعالی درباره دعوتگران. سنت کونی الله همچنین است. سنت کونی الله سبحانه و تعالی انا همچنین است که
دعوت هر وقت که موافق دعوت رسول الله باشد، همون واقعه که به بالای سر پیامبر آمده بود، مبارزه ها، گفتار ها عیناً یک مرتبه دیگر تکرار میشد. قسم به الله، قسم به الله، وقتی که این گمراهان میبرایند، این طاغوت پرستان میبرند و ضد ما صحبت میکنند و سخنانشان عین سخن ابو جهل میبراید، من میگم الله اکبر، الله اکبر، لا حول ولا قوة الا بالله. خرسند میشوم که همون تاریخ یک مرتبه دیگر تکرار شده شده است و من خرسند میشوم که دعوت ما، تاریخ دعوت ما عیناً به مانند دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم عیناً همون واقعه ها تکرار شده شده است. نظر بکن به دعوت ابن تیمیه رحمه الله که همچنین واقعه تکرار شده بود. نظر بکن به دعوت مجددین محمد ابن عبدالوهاب شیخ الاسلام رحمه الله رحمتا واسعه، انا همچنین چیز تکرار شده بود. و نظر بکن به دعوت ما طالب المان اهل سنت و الجماعت که یک مرتبه دیگر انا همچنین چیز تکرار شده است. بله، دعوت شیخ الاسلام به عرب ها در سرزمین منطقه عرب اگرچه عالمی شد، دعوت محمد ابن عبدالوهاب هم در منطقه خود بود و دعوت ما هم در منطقه خود و انا همون واقعه ها عیناً یک واقعه هست. همون حادثه دعوت ما را نظر بکن، معامله اهل بدعت، سخنهای اونها را مقایسه کن به محمد ابن عیناً همون است، مقایسه بکن به ابن تیمیه عیناً همون است، مقایسه بکن به سلف عیناً همین است، مقایسه بکن به دعوت پیامبر صلی الله علیه و آله عیناً همین است. این علامت حق بودن این جماعتی حق است. برای چی؟ برای آنکه دعوت ما هم به سوی توحید است که این نشانداد قرآن و سنت است که دعوت پیامبر صلی الله علیه و آله و صحابگان و تابعین و همه علما تا امروز انا همین دعوت بود که این بزرگترین دعوت است. اعظم ما امر الله به التوحید، بزرگترین امری که الله کرد این توحید و یکتاپرستی است. و اعظم ما نهى عنه الشرک، بزرگترین چیزی که الله نهی کرد شرک است. اما اینها بزرگترین امر الله را هم نفهمیدند و ترک کردند و بزرگترین نهی الله را هم نفهمیدند و انجام میدهند. لیکن الحمدلله که الله دعوتگران را ضایع نمی کند. الحمدلله که الله سخن یک بنده ضعیفش، یک بنده که غیر از قرآن و سنت و منهج سلف دیگر هیچ چیزی ندارد، الله سبحانه و تعالی اینقدر نصرت میدهد. جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. حق آمد به تاجیکستان، حق آمد به بین شما ای مردم تاجیک و این باطل ها و این ناحق ها و این عقیده های باطل کفر شرک و اهل این کفر شرک و باطل زهوق نابود میشد. چگونه در رو بر روی حق طاقت ایستادن ندارند. چه طاقت ایستادن ندارند؟ دلیل ندارند. حاجی مرزا را قطع 10 مفتی تاجیکستان، 10 مولوی، 10 ایشان، 10 حق برسیده، قطبش، اوتادش، تمام بزرگان جمع کنید بیارید، یک سوال میتیم. یک سوال معنای لا اله الا الله را به دو رکنش به ما بیان کنید و صفت کفر بالطاغوت بیان کنید. اگر بعد از این سوال فهمیدن از کتاب‌های خودی بنده نوشته خونده از یاد کرده نبیایند، نمیتوانند. اینا مسلمان بودنش نسبت کرده نمیتوانند. الله المستعان. بفرمایید، بگذارید. به سواد شما که ساده در و مقصد در فکر اندیشه و میرید محکم کنید. در عقیده شما به سوادین، شما که ساده این. هی الله شما را خور کند. ای علماء طاغوت که از همون روزی که اینها دعوت میکند مردم فقط نمیخواد تحقیر میکند. انمین ها مردم غلام کردن. ما به شما گفتیم که انمین علماهای شما صوفی ها مردم غلام کردن. چه خیلی غلام کردن؟ پیش از غلام شدن اول یک زینه هست. پیش از غلام شدن انسان باید فکرن خودش غلام حس کند. چه خیلی آدم اگر عقلا غلام نباشد، اگر آدم فکرن غلام نباشد، به غلامی تن نمیدهد.
آدم فکران اول باید غلام شود، بعد غلام میشد. چخل فکران غلام میشد؟ فکران باید انسان قبول کند که من ساده ام. یعنی ساده چی؟ یک گرنگی، یک چل عقلی، نافهمی، یعنی ناکامل. دیگرها همه دونا من بی عقلم، یک من جاهل بی علمم، من نکتایم. اگر همه چیز کالش قبول کند گجا نرود، اولین کارش چی است؟ اولین کارش هم کار غلامی به. مردم تاجیک چرا امروز فقط به کارهای گجا نرود پست دیگر را استفاده میکنند؟ چرا در روسیه مردم تاجیک بهترین مردم، تازه ترین مردم، از همه مدنیت تازه ترین، مدنیت دارترین مردم از نظر آداب و اخلاق چورک میگن، گاستربایتر میگن، جمشیک روشیک میگن. برای چی؟ برای که همین حاجی میرزای کل خوارج، همین خوارج طاغوت پرست، امام علی پرست، همین 30 سال در بالای منبر خدمتش، اناکنون رزولتت خدمت حاجی میرزا همین است. خدمت حاجی میرزا میوهش، ثمرش، رزولتتش همین غلامی است. این 30 سال باز همین خیلی دعوت کرده مردم. قسم به الله شما شاهدید، وقتی که به گازیته رادیوی اس رفت در پشت حاجی میرزای کل، لیلینی کل رسمش زدگی بود، در پیش شیخ لیلینش ایستاده میگفت که من اناکنون فهمیدم که مردم گوسفندند. این کایها این 5 قریب 6 سال پیش حاجی میرزا انیق فهمیده بود است که مردم تاجیک گوسفند و خر بود است. اناکنون اومده میگه که در روسیه مهمان شده، به درون خونه در اومده میگه که تاجیکا میگه شما ساده این، جاهلین، احمقین، توپاین، شما تیخه، میرنه، چورکه، جوشید، روشن کار کرده گردین. شما سربرداری به حق ندارین. دختر شما یک خطای مده زده میبرود گیرون نکاح کرده یا بی نکاح، خد نکاح اونها قبول نیست اصلا، اومده گیرون میبرد، زمین تا گیرون میبرد، از یک طرف قرقیز از یک طرف خطای، گال زده هیچ کس حق نداشته است. عقیده تا اومده مجوسی گیرون میبرد. تو ساده ای و تو جاهلی، تو فقط سرت خم کن، کارت کن، برف تازه کن. اگر ما میخوای علما داشته باشیم عاقبت ما چی میشد؟ عاقبت این تاجیکا چی میشد؟ عاقبت این ملت چی میشد؟ ملتی مسلمان 80 یا 90 یا 90 چند درصدش مسلمان است. این ملت به مسلمانی عزت یافته بود و به مسلمانی عزت مییابد، وگرنه خوار و ذلیل میشد. پیش از آمدن اسلام در تاجیکستان، در همین سرزمین، یگان دولت حکومت اسلامی بود، یگان آداب و اخلاق مشهور بود؟ نه. اسلام آمد، تاجیک ها را سرش به آسمان رسوند. همین اسلام زبان تاجیکی شما را حفظ کرد، اسلام علمای شما را حفظ کرد. پیش از اسلام مرد باشد ای کلها علمای طاغوتی، یک شاعر تاجیک بیار که پیش از اسلام باشد. شاعر نداشتید، اسلام آمد شاعر پیدا شد، اسلام آمد طبیب پیدا شد، اسلام آمد انجینیر پیدا شد، اسلام آمد حکومت بزرگترین خراسان قدیم، حکومتداری سلمانیان به وجود آمد. پیش از اسلام چی بودین؟ هیچی. یگانه وقتی سربلندی مسلمان ها به اسلام بود، عیناً سخن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه، اعزنا الله بالاسلام فلما تركنا او ابتغينا العزة لغير الله اذلنا الله، فلما ابتغينا العزة لغير الاسلام اذلنا الله. الله ما و تو را ای تاجیک به اسلام عزت داد. نام من تو در وقتی پایبند بودن به قرآن و سنت عزیز بود. تاجیک وقتی که گفته میشد مردم ها احترام میکردند. تو تاجیک اجداد تو اسلام به هندستان رسانید، پاکستان رسانید، 300-400 سال منطقه را به حکم الله رسول حکم کرد. علما و طبیب این آن به وجود آمد. اما وقتی که اسلام ترک کردیم، در غیر اسلام عزت خواستیم، خور شدیم. الله خور کرد. کمونیست آمد، عزت از دست اسلام از دست تو گرفت. بابای اوچت عزیز بود، اناکنون چی شدی؟ 70 سال لنین، استالین، مارکوس و این آن تعلیم داد، پوشکین از یاد کردی. چی شدی در آخر؟ گاستربایتر به خاطر چی شدی؟ 70 سال لنین درس داد، چی به آدمی بقاد نشدی؟ برای آنکه کفار به تو عزت نمیتید. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنین ولكن المنافقین لا يعلمون.
عزت از آن الله است، از آن رسول الله است، عزت از آن مؤمنین است. ولیکن منافقون نمیدانند. منافقون نفهمیدند که عزت در نزد الله و رسول مؤمنین است، عزت در دیگر جا میکوبند. ای ملت تاجیک، 100 سال دیگر عزت کوبید، اما در اسلام نکوبید، به اسلام چنگ نزنید، عزت نمییابید. یگان مردم شما را عزیز، شما را عزت، شما را احترام نمیکند و عزت شما را قبول نمیکند. نه همسایه هایی که امروز در گرد اطراف تاجیکستان است، نه قرغیز است، نه ازبک است، نه روس است، هیچ کس شما را قبول ندارد، همچون یک عزتمند قبول ندارد. به من بگوید که در کجای تاجیک، در کجای همین دنیا تاجیک یک مردمی به عزت و به شرف میداند؟ بله من قائل هستم که ما مردمی به عزت و به شرف هستیم و بودیم و ان شاء الله میشیم، لیکن این علما ما را انا همچنین خور و زور کردند. سیستم ساده، تو ساده، تو بی عقلی، تو احمقی، تو سرت فقط خام باشد، تو فقط چای میریزی، برف تازه میکنی، جای تو حاجت خانه و پاورخانه است گفتن، بس چی میشد این ملت؟ دعوت ما دیگر است، منهج ما دیگر است. ما میگیم که ای تاجیک، ای مسلمان تاجیک، تو ساده نیستی، تو عقلت زیادتر از بسیار عقلهای این مردم است. ای جوان تاجیک، عقلی تو، فراست تو، زیرکی تو بالاتر از این الکگالیک و این نرکمنهای دیگر ملت ها است. اگر تو به اسلام چنگ زنی، اگر تو به قرآن و سنت چنگ زنی، باز عزیزتر میشوی، باز قویتر میشوی و حقیقت میفهمی و این ملتت انشاءالله آزاد میکنی، به سر بلندی میروی. تو ساده نیستی، تو جاهل نیستی، تو احمق هم نیستی، تو یک انسان کامل العقل هستی، آداب داری، فرهنگ داری، استفاده کن، بیا خون قرآن، خون سنت، خون گوش کن، میفهمی، تو میفهمی، تو ساده نیستی، میفهمی انشاءالله. سرت خم نکن، سرت بردا باشد ای مسلمان ملت تاجیک، سرت بردا کن، عزیز باشه ای جوان تاجیک. بس است غلامی، بس است لقب چورکگی، بس است برف تازه کنی، بس است حاجت خانه تازه کنی. عزت به دست بیار، اما این عزت به قرآن و سنت است. تا زمانی که این علمای غلام کننده را ما ترک نکنیم، از غلامی نمیبریم. از غلامی همان وقت میبریم که دعوت کننده به سوی غلام را توف بروش کنیم. ما بیزار از غلامی هستیم، ما یگانه به ذات غلام هستیم، بنده هستیم که این الله است، الله است، رب العالمین است، ما بنده او هستیم. ما غلام به معنای بنده، غلام او، بنده او هستیم. دیگر یگان کس ما نه اطاعت میکنیم نه پریزنوت میکنیم. الله، رسول الله، دینی الله سبحانه و تعالی، حکم الله سبحانه و تعالی. اما این بشریتی که است ما یگان چی قبول نداریم از این کفار و مشرکین طاغوت. بالاخره بفرمایید. مرتکب گناه کبیره را کافر نمیگن. نمی یک آدم اگر نماز نخونه برادر، کافرش گفتن ما حق نداریم. ببینید یک کس اگر به شرط عرق بنوشه ما کافرش گفتن نمیتونیم، زنا کنه ما کافر گفتن نمیتونیم. برای چی؟ شرط داره، یک شرط خونه که ما لم یستحله، این عقیده، همین عقیده ما تهاویده میگه، مادامی که امر حلال نشماری. ببینید میدونه گناه میکنه، گناهگاره، یعنی در ایمانش ما نمیگیم زلال نمیتونه، زلال میاره ولی عقیده میگه کافر نمیشه، یا در همین عملها همش در حکم به کفر میده. دوره ابیذر الله المستعان. کذاب اگر مو می داشتی در سرت یک دو تور موی دیگر یا 10-20 تور مو میریخت. از این دروغگویید الله خور کند دروغگویان رو. الا لعنت الله علی الکاذبین، الله لعنت کند دروغگویان رو، تهمت کنندگان رو. عقیده ما همین عقیده است که میگوییم، عیناً همین عقیده اهل سنت و جماعت است که میگیم هر کسی که گناه کبیره را انجام داد و همون گناه کبیره را حلال نگفت، یعنی حرام شمارید و انجام داد، البته که این گناه کبیره را انجام داده است، این مستحق عذاب در نزد الله است. الله به کسی خواهد میبخشد، در زیر مشیت الله است و هیچ کس این انسان کافر نمیگد.
یگانه کسانی که کافر میگن خوارج های قدیم بودن. خوارج های قدیم. امروز خوارج ها کافر نمیگن. امروز این خیلی خوارج ها نیست. قریب این بازی های هم قریب که همه در همه جانب جمع شده است. عقیده ما عقیده اهل سنت و الجماعت است. به گناه کبیره هیچ کس رو تکفیر نمیکنیم. کسی به گناه کبیره تکفیر بکند، اگر فقط انجام دهنده گناه رو تکفیر بکند، این در منهج و عقیده خوارج است. اما مسئله نماز، آیا ترک نماز به مانند گناه کبیره است؟ این جهلا مراتب ایمان نمیفهمند. مشکل اینو همین است. مراتب ایمان نمیفهمند. بعض چیزا است که از اصل ایمان است، اصل دین نه، اصل ایمان است. بعض چیزا است که از واجبات ایمان است و بعض از چیزا است که از مستحبات ایمان است. مسئله ترک عرق نوشی، ترک کردن زناکاری، ترک کردن این گناه ها از اصل ایمان نه و از واجبات ایمان است. یعنی اگر ترک نکردی و این گناه ها را حرام شماریدی و انجام دادی، واجبات ایمانت مشکلی می شود. تو ظالم لنفسی هستی، به نفست ظلم کردی، مستحق عذاب. الله به کسی خواهد می بخشد، نخواهد عذابش میکشد. اما نماز این در مرتبه اول اصل ایمان است. در اصل ایمان، در مرتبه ایمان، در اصل ایمان میست. الله تکفیر کرد کسی که نماز نمیخواند. رسول الله تکفیر کردند. صحابگان اجماع کردند. اما حاجی مرزا میگه که کسی که تارک النماز ترک کند، یعنی تارک النماز تکفیر کند، خوارج است. الله سبحانه و تعالی در سوره توبه میگه دو مرتبه. الله سبحانه و تعالی میگه فإن آمنوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. اگر مشرک ها ایمان بیارند و نماز خوانند و زکات دهند، بعد از این برادر مسلمان شوند. اما اگر نماز نخوانند یا زکات ندهند، اینها برادر مسلمان شما نیستند. اینا نمیشه شرط و مشروط میگن. شرط مسلمان شدن ایمان، نماز، زکات. کسی دیده و دانسته نماز نخونده گرد این کافر است. الله گفت، الله در قرآن گفت ما سلککم فی سقر، ما سلککم فی سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. به اهل دوزخ گفته میشد که ای اهل دوزخ، شما را به این سقر گفتن، این جای جهنم، چی شد که آورده شد؟ برای چی به اینجا آمدید؟ به جهنم. میگن که از جمله نمازگزاران نبودیم و از جمله زکات دهنده ها نبودیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند من ترک الصلاة فقط کفر، من ترک الصلاة فقط اشرک. کسی که نماز ترک کند کافر است. کسی که نماز ترک کند مشرک است، شرک ورزیده است. العهد الذي بیننا و بینکم الصلاة فمن ترکها فقط کفر. ای مسلمان ها، گفتن پیامبر، ای مسلمان ها، بین من و بین شما عهد، دگوار ما، عهد ما، پیمان ما نماز است. کسی که نماز ترک کرد کافر است. این سخن پیامبر است، این سخن رسول الله است، این حکم رسول الله است. بعد از این صحابگان اجماع کردند. خیلی که در کتاب صحیح مسلم در اول کتاب مقدمه میاد که گفتند از عبدالله ابن شقیق آمده است که رضی الله عنه كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا تركه كفر غير الصلاة. صحابگان از نظر عمل ترک کردن یک عمل رو کفر نمیگفتند بجز نماز. یعنی یگانه عملی که اگر یک مرتبه ترک کنید کفر میگفتند، قصداً دیده دانسته نماز بود. و قرآن دیگر چیز گفت، سنت دیگر چیز گفت، الله و رسولش دیگر چیز گفتند، صحابگان به دیگر چیز اجماع کردند. قرآن و سنت و اجماع صحابه این است که تارک الصلاة کافر است. حاجی مرزا میگه که نه، کسی که این سخن گوید خوارج است. پس کی گمراه است؟ کی گمراه است؟ عقیده قرآن را، عقیده سنت را، عقیده صحابه را خوارج میگه. عیناً عقیدهش عقیده رافضه شد، خارج. الله سبحانه و تعالی خارج میکرد. بفرمایید. اومد میگه اومد که خوبه. حدیثی همین امام بخاریه. والله الان 5827 رقمش. اومد خواه، با خواه. سه بار ما میگه که بیدار شی. و علیه ثوب ابیض.
تنه حضرت لباس سفید میگه. همین خیلی بیدار شده میگه چی گفت؟ من قال لا اله الا الله و مات علی ذلك دخل الجنه. کسی بگه لا اله الا الله داخل جنت میشه. پیامبر ابیذر گفت. تمام. ابیذر میگه در بله بگذارید و این زنا و این سرق. بله. اگر دزدی کنه و زنا هم کنه یکی همین کلمه را بگه جنت میره و این زن و این سرقه. اگر همین کلمه را بگه زنا هم کنه دزدی هم کنه جنت میره. ابیذر میگه گفتم و این زن و این سرقه حضرت بدزده و زنا کنه همین کلمه را بگه میره جنت و این زن و این سرقه سیم بار حدیث متن حدیث ده باز سیم بار حضرت گفت. بعد اخیر گفت و این زن و این سرقه علی رغم انف ابیذر بنید خاکالود باد ها برای زنا هم کنه دزدی هم کنه همین کلمه را بگه جنت میره. انا کنون برای ما سوال میدهیم به شما ای مسلمان ها و به حاجی مرزا هم سوال میدهیم و میگویم که در این حدیث آیا پیامبر گفتند که هر کسی که من قال لا اله الا الله دخل الجنه، هر کسی که لا اله الا الله بگوید داخل جنت می شود اگرچه طاغوت پرستی کند؟ هر کسی که لا اله الا الله گوید داخل جنت می شود اگرچه قبر پرستی کند؟ هر کسی که لا اله الا الله بگوید داخل جنت می شود اگرچه در خدمت طاغوت و در حلال و حرام و در حکم بغیر ما انزل الله باشد؟ آیا پیامبر این سخن نگفتند؟ ما این حدیث قبول داریم. بله هر کسی که لا اله الا الله گفت معناش فهمید، یک تا پرست است، نمازش میخواند، توحید دارد، اما گناه هم دارد. گناه دو خیل است، یا کبیره یا صغیره. کبیره کرد، به نفسش ظلم کرد، به عذاب این مستحق عذاب است، لیکن در زیر مشیت الله به کسی خود میبخشد. گناهی خیلی بزرگ انجام داد، اما عاقبت الامر داخل جنت میشد. اما سخن ما در بالای زنا کردن و در بالای شراب نوشیدن هیچ کسی را تکفیر نکردیم. ما در بالای قبر پرستی تکفیر کردیم. کسی که صاحب قبر با الله برابر میکرد، کسی که رفته از قبر طلب میکند. ما تکفیر کردیم کسایی که حکم الله به یک طرف پرتافتند، حکم خودشون گذاشتند. الله حرام کرد، اینها حلال کردند. مگر جناب عالی خالی تو به اختیار خودش دختر و پسر اگر علاقه جنسی کند، زنا کند، همینا جایز گفت یا که حرام گفت؟ جایز گفتن حلال گفتن است. چخیلی که سلف صالح گفت جایز گفتن حلال گفتن است. جایز یعنی مباح، باقی ندارد بکن. گلوبایی در قرآن حرام است. کنی چه به برآوردن اطاعت کردن که جایز به اختیار خودش باشد، تجاوز نشد. ریبا حرام است، گفتن جایز. عرق حرام است، گفتن که فروخته شد جایز است، کسی خود نشد. از این میبرد که اگر تو در حقیقت هر کسی که این گناههای کبیره را حلال بگوید کافر میشده باشد، مرحمت پیشوت چرا تکفیر نکردی؟ پیشوت حلال گفتی است همین چیز. یک، بعد از این پیامبر در حدیث دیگر گفتند که مردم گوش بکنید. خطاب ما به شما است، مردم به عقل، به خیرت فکر کنید. از عقب این گمراهان نروید که در روز قیامت قسم به الله همراه اینا میخیزید. اینو کجا رود شما همونجا میرید. جهنم رود همراه اینو جهنم میرید. رسول الله صلی الله علیه وسلم گفتند من قال لا اله الا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله و دمه و حسابه على الله. هر کسی که لا اله الا الله را بگوید و کفر ورزد به طاغوت، بعد از این مسلمان می شود، بعد از این احکام اسلام به بالای او جاری می شود. چرا این سخن پیامبر نمیگویی؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند من مات و هو یعلم ان لا اله الا الله دخل الجنه. هر کسی که بمیرد و در وقت مردنش پیش از مرگش میدانست، بمیرد، وفات کرد در حالتی که معنای لا اله الا الله را میدانست، میفهمید، آموخته بود، داخل جنت میشد.
معنای حدیث این است که هر کسی که وفات کرد معنای لا اله الا الله رو نمیدانست، به زبان میگفت نمیدانست، داخل جهنم میشد. رسول الله سبحانه و تعالی در قرآن گفت الا من شهد بالحق وهم يعلمون، الا من شهد بالحق وهم يعلمون. در روز قیامت شفاعت کردن نمی شود انسان ها را، هیچ کسی شفاعت نمی شود. الله هرگز اجازت شفاعت شدن انسان ها را نمی دهد بجز کسانی را که لا اله الا الله گفتند و معنایش را می دانند. در روز قیامت همان انسان ها شفاعت می شوند و الله اجازه شفاعت شدن نجات اونها را می دهد که شهادت به حق لا اله الا الله دادند و معناش میدانند. فقط لا اله الا الله نه، بلکه معناش میدانند. الله برای همین امر کرد و گفت فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك. ای بنده الله بدان، بیاموز، بفهم که نیست معبودی بر حق بجز الله. توحید فهم، آموز. لا اله الا الله آموز. لا اله الا الله یک کلمه خشک خالی نیست. به خاطرش تو آفریده شدی، به خاطرش زمین و آسمان خلق شد، به خاطرش هزارها فرشتگان، به خاطرش هزارها رسولان فرستاده شد، به خاطرش کتابهای الله نازل شد، به خاطرش رسول الله دعوت کردند و رنج کشیدند و شمشیر برداشتند که این لا اله الا الله است که الله گفت من و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. من خلق نکردم انسان ها و جن ها را مگرم به خاطر ایوحدون، یکتا پرستی، که کلید یکتا پرستی، اول یکتا پرستی، آخر یکتا پرستی، این لا اله الا الله است. بیاموز فقط به گفتنی هم تو لا اله الا الله جنت نمی روی. حدیث ها را جمع بکن، حدیث ها را یک قسمش گرفته 10 تا دیگر حدیث رد نکن که منهج خودت منهج جهمی و خوارج است. بفرمایید. بگذاره بردن که حلال که نشمارد، کنار حلال نشمارد، عقیده ای برادرها، این عقیده ما دلالت نمیکنم شما را که شما دزدی کنید، ما دلالت نمیکنم شما را زنا کنید، ما میگم در این کار شما گناهگار میشید، لیکن کافر ما گفتن در حق نداره که اینها در عادی ترین نگاه برادرها ببین. همین ابو محمد مدنی عادی 4 تا پیچه در کیسه‌شه، یعنی کسی در کوچی مشرک بزا مشرکه، این کیسه‌اش در کافره، یا تاش در مرتد، یا تاش در منافق، همین مانده و رفته است دیگه. اکنون نامعلوم مقصدی در عقیده کی مسلمانه الله دانه. در عقیده ابو محمد مدنی کی مسلمان است نامعلوم بوده است. نامعلوم برای آقای بفهم خودت است، برای تو نافهمای نامعلوم است، برای مردم تاجیک فهمه است. برای ما کی مسلمان است؟ هر کسی که نماز میخواند، هر کسی که خودش مسلمان میگوید، نماز میخواند، حج میرود، مسلمان است. هر کسی که نمازخوان است، هر کسی که خودش مسلمان میگوید و نماز میخواند و اهل حج و اهل نماز و اهل زکات و روزه است، مسلمان است. اما کی کافر است؟ هر کسی که قبر پرست است، هر کسی که حکم به حکم غیر الله میکند، هر کسی که طاغوت پرست است، لشکری طاغوت است، و هر کسی که قبر پرستی به فتوا میتد، هر کسی که ساحر است، هر کسی که مسخره بازی به دین الله میکند، هر کسی که استهزاء و مسخره به دین الله میکند، هر کسی که دعوای علم غیب میکند، هر کسی که دشنام الله و رسول دین میکند، هر کسی که به دین الله میجنگد، و هر کسی که اراده حکم غیر الله دارد، و هر کسی که بینماز است، و هر کسی که الله کلام الله مخلوق میگد، و هر کسی که الله در بالا بودنش انکار میکند، و هر کسی که مشرک نمیگد، کافر است، مشرک است، خار و ذلیل گمراه است. لا اله الا الله گفته او به او فایده ندارد.
نمازش هم به او فایده ندارد. اما هر کسی که نماز خوند خودش مسلمان گفت از شرک از کفر دور است، اون مسلمان است. هر کسی که نماز میخواند، هر کسی که اهل نماز است و روزه است و حج است و زکات است و شرک و کفر نکند مسلمان است. بارک الله فیکم. بفرمایید. او توازی را هم دیدینش برآمد میکنه چهرش مخمه. او توازی چهرش معلوم نیست که این آدم کیای چیای. برای همین هر کسی نباشد، هر گروهی نباشد، برادرای عزیز ما همین اوی حاجی میرزا وقتی که میگه که تو حاضر دیدین خیلی هم چهرهش محکم گفت قریب گیسته است. آخر او چهره ما به مردم چی لازم است؟ چهره چی لازم است؟ وقتی که این قرآن کریم در هر یک خانه تاجیک وجود دارد، قریب در هر یک خانه تاجیک، در اکثر خانه تاجیک قرآن کریم وجود دارد. وقتی که امروز سنت در دست هر یک تاجیک رسیدنش ممکن است به واسطه تلفن. روی من چی اینجا وظیفه دارد؟ روی من اصلا وظیفه ندارد. روی من اصلا جالبم به کسی نیست. روی من اصلا لازم نیست. برای این دین الله قرآن است، سنت است و مذهب سلف صالح است. اکنون دیدید که دعوت وقتی که به قرآن و سنت شد، به فهم سلف این امت شد، روی نشون ندهید هم دعوت رفته هم میگیرد. شمی کسم نشون ندهید هم دعوت رفته هم میگیرد. برای اون که شرط دعوت خودت زیبا کردنت نیست. شرط دعوت این چیزهای بیهوده نیست. شرط دعوت حقی که ظاهر میشد قرآن است، سنت است، با فهم سلف این امت است. همین اجرا کن. تو آوازت نبرورده کتاب کتی هم میتونی مردم دیگر کنی. آوازت کتی میتونی دیگر بکنی. چهره تو به هیچ کسی لازم نیست. به هیچ کسی لازم نیست. بالاخره مردم تاجیک احتیاط باشید. برای شکار مغزهای شما حاجی میرزا باز شاید اون زیوانی نو گرفته باشد. تا جایی که ما خبردار بودیم پالکونیک و گنرال نو گنرال مایور شده بود. والله انا که گنرال پالکونیک شدنی است نمیدونم. باز به همون وظیفه خودش که شهر به شهر میگردد مغزهای شما را شکار میکند. اگر مختصر کرده دعوت حاجی میرزا را نام موضوعش گذاریم این است که دعوت به غلامی، دعوت به چورکگی، دعوت به طاغوت پرستی، دعوت به شرمندگی، دعوت به مردیکاری، سر خم کرده غلام شده. انا به دعوت دیگه یگو خیلی دعوت چی نیستند. لیکن یک چیزی که ما در اینجا فهمیدیم دیده شدیم او خونه هایی که این رفت است و مهمانی میکرد 10 نفر 15 نفر 5 نفر انا میقودم. انا همین خودش حاجی میرزا فهمد و گیرد که چقدر کارها بد است. 3 حرفای گیردی حاجی میرزا بوده خیلی بیشه پشتوره کرده میگشتگم فهمم که کارهاتون چقدر وزنی شد. مردم دیگر شما را قبول نمیکند. مردم دیگر به شما باور ندارد. مردم به الله، به اللهش، معبودش، ربش، به کتابی از الله هم خیلی نازل شدگیش که قرآن باور دارد، به سنت رسول الله باور دارد، به صحابگان کرام باور دارد، نه به دیگر هیچ کسی. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك برحمتك يا ارحم الراحمين. برادران یگان کسی